کلید تمرین 68. 1. رازی گذشته از تدریس پزشکی بیماران را نیز درمان می کرد. رازی علاوه بر درمان بیماران دانش پزشکی را نیز تدریس می کرد. 2. رازی علاوه بر علاقه فراوان به علم، به کیمیاگری نیز علاقه بسیار داشت. وی گذشته از علاقه بسیار به کیمیاگری، به علم نیز علاقه فراوان داشت. 3. رازی علاوه بر تأسیس بیمارستانی در شهر ری برای معالجه بیماران به دربار امیران نیز می رفت. رازی گذشته از رفتن به دربار امیران برای معالجه بیماران، بیمارستانی در شهر ری نیز تأسیس کرد. 4. رازی گذشته از مداوای بیماران و اداره بیمارستان شهر ری، در حدود 250 کتاب نیز نوشته است. رازی علاوه بر اداره بیمارستان شهر ری و مداوای بیماران، در حدود 250 کتاب نیز نوشته است. زیبایی خوشبیان نیز هست. او گذشته از خوشبیانی زیبا نیز هست. 6. ابوریحان بیرونی علاوه بر تحقیق در ستاره شناسی و داروشناسی، درباره رسوم و سنت‌های ملل گوناگون نیز کتاب نوشته است. ابوریحان گذشته از نوشتن کتاب درباره رسوم و سنت‌های ملل گوناگون، در ستاره شناسی و داروشناسی نیز تحقیق کرده است. 7. ورزش علاوه بر نیرومند ساختن بدن و قوی کردن اراده، موجب شادی روان نیز می شود. 8. فریده گذشته از اداره خانه‌اش در اداره پست و تلگراف نیز کار می کند. فریده علاوه بر کار در اداره پست و تلگراف، خانه اش را نیز اداره می کند. 9. پدر افشین علاوه بر این کتاب، کتاب‌های دیگری نیز نوشته است. 10. آیا شما علاوه بر این پسر دیگری هم دارید؟ قید زمان، قید مکان. در شهر ری جوانی زندگی می کرد که بعدها به نام رازی معروف شد. از آن پس به تحصیل پزشکی پرداخت. رازی به آنجا رفت و مدتها از عمر خود را صرف تحصیل طب کرد. هواپیما فوراً از زمین برخاست و 10 دقیقه در هوا پرواز کرد. او همیشه به علل حوادث فکر می کرد. اکنون وقت آن است که باغبانان میوه ها را بچینند. از پریروز تا حالا 10 بار به شهرها حمله هوایی شده است. الکل امروز کاربرد فراوانی در صنعت و پزشکی دارد.